شاید باورتون نشه، اما گاهی یه هدیه زیبا میتونه ترسناکترین و مرگبارترین هدیه باشه. هدیه‌ای که نه از روی محبت بلکه با هدف نابودی زندگی داده شده. عروسکی زیبا با لباسی قرمز و چشمانی که شبها برق میزنه. تو دل این عروسک چی بود که زندگی یه خانواده رو نابود کرد؟ نقل مکان همیشه ترکیبی از هیجان و فراموشیه. هیجان برای شروعی دوباره و فراموشی برای رها کردن چیزی که پشت سر گذاشتیم. برای خانواده احمدی اون روز پاییزی روز هیجان بود. آپارتمان جدیدشون توی یکی از کوچه‌های قدیمی و آروم شهر بوی رنگ تازه و خاک قدیمی میداد. رضا پدر خانواده با خوشحالی آخرین جعبه رو از پله‌ها بالا می برد. سیمین مادر خانواده با چشمانی برق زده به اتاقهای خالی نگاه می کرد و آینده رو نقاشی می کشید. آرش پسر 7 سالشون با هیجان توی راهروها می دوید و پژواک جیغ‌های شادش با سقف بلند آپارتمان بازی می کرد. و اما سیما 18 ساله بود و در این میان تنها کسی که به جای هیجان نوعی سنگینی توی قفسه سینش احساس می کرد. سیما خونه قدیمی دوست داشت و تمام دنیای کوچیکش رو رها کرده بود. با بی‌حوصلگی روی یکی از جعبه ها نشسته بود و به انعکاس صورتش توی پنجره خالی زل زده بود. چند هفته بعد عمه ها با لبخندی گرم و کادویی در دست برای تبریک خونه جدید اومدن. همه کادوها رو تحویل مادر سیما دادن. اما با تعجب عمه مهری کادوش رو به سیما داد و گفت اینم برای تو عزیزم، برای شروع جدیدت. سیما تعجب کرده بود و با تعجب روبان رو باز کرد. داخل جعبه روی پارچه مخمل قرمز یه عروسک نشسته بود. عروسکی با لباسی قرمز و 2 چشم شیشه‌ای قهوه‌ای. عروسک زیبایی بود. سیما با لبخند از عمه مهری تشکر کرد و گفت خیلی قشنگه. شب شد. خستگی روز همه رو به خوابی عمیق برد. همه به جز سیما. سیما توی اتاق مشترکش با آرش روی تخت خودش غلط میزد و به سقف خیره شده بود. تنها صدای موجود صدای نفسهای منظم آرش و وزوز کمسوی یخچال توی آشپزخونه بود. عروسکی رو که عمه مهری داده بود بالای تخت آرش گذاشت. 2 چشم شیشه‌ای عروسک توی تاریکی نور کم ماه رو منعکس می کرد و می درخشید. مثل 2 چشم بیدار توی اتاقی تاریک. ناگهان متوجه شد صدای نفسهای آرش بریده میشه و به نفسهای تند تبدیل میشه. آرش بلند شد، نشست و فریاد زد نه کمک! سیما از جا پرید و به سمت آرش رفت. آرش روی تختش میلرزید. پیشونیش از عرق خیس بود. سیما گفت آرش بیدار شو، کابوس میبینی؟ آرش با چشمانی نیمه باز به او نگاه کرد و با صدایی لرزان و عجیب گفت سیما کمکش کن. سیما گفت به کی کمک کنم؟ آرش گفت سیما کمکش کن وگرنه مامانو میکشه. این جمله مثل پتک روی سر سیما فرود اومد. یه جمله بی‌معنی از دهان یه بچه 7 ساله. سیما به اطراف نگاه کرد. به عروسک بی حرکت با همون لبخند مصنوعی و چشمان درخشان انگار به سیما خیره شده بود. سیما از همون اول حس خوبی به عروسک نداشت.
چون از عمه ها به خصوص عمه مهری هیچ وقت محبت ندیده بود و این هدیه براش مشکوک بود. اون شب سیما تمام شب رو کنار تخت آرش بیدار موند. صبح روز بعد آرش بهتر به نظر می رسید. انگار هیچ اتفاقی نیفتاده بود. بنابراین سیما تصمیم گرفت ماجرا رو به عنوان یک کابوس عادی نادیده بگیره. اما شب‌های بعد داستان تکرار می شد. آرش دوباره با تب از خواب پرید و این بار با صدایی واضح‌تر همون حرف رو زد. سیما کمک کن، مامانو میکشه. این بار انقدر بلند فریاد میکشید که پدر و مادر بیدار شدن و سراسیمه به سمت اتاق دویدن. مادر گفت باز تب کرده، کابوس میبینه. سیما گفت تب کرده ولی حرفای خیلی عجیبی میزنه. هر شب همین حرفا رو داره تکرار میکنه. یه اتفاق بدی افتاده یا قرار بیفته. پدر لبخند زد، لبخندی از سر خستگی و ناباوری. گفت دخترم تو هم از این فیلمای ترسناک زیاد میبینی یا بچه تب داره، طبیعیه که هزیون بگه. سیما با اضطراب گفت نه بابا، این طبیعی نیست، هر شب همینطوره، از وقتی این عروسک اومده اینجا. انگشت سیما به سمت قفسه بالای تخت آرش رفت. همه نگاهشون به عروسک افتاد. یه اسباب بازی بیجان. مادر گفت سیما جون عزیزم بخواب، فردا صبح حرف میزنیم. باور نکردن خانواده سیما رو از همه بیشتر ترسوند. اون حالا تنها بود، تنها کسی که یک خطر نامرئی رو حس میکرد. بنابراین تصمیم گرفت خودش رسیدگی کنه. اون شب به جای خوابیدن توی تاریکی اتاق نشست و به عروسک خیره شد. ساعتها گذشت. هیچ اتفاقی نیفتاد. داشت خوابش می برد اما ناگهان با صدای تق تق آرومی بیدار شد. صدایی مثل صدای استخوان‌های کوچیک که به هم می خوردن. چشماش رو گشاد کرد. مستقیم به عروسک نگاه کرد. عروسک خیلی آروم به سمت چپ چرخید. خون توی رگ‌های سیما یخ زد. میخواست فریاد بزنه اما گلوش خشک بود. میخواست از جا بلند شه اما بدنش یخ زده بود. فقط میتونست تماشا کنه. تماشای اینکه یک شیء بیجان در اتاقی تاریک زنده میشه. صبح روز بعد سیما مثل یک دیوونه به سمت پدر و مادرش دوید و ماجرا رو با تمام جزئیات توضیح داد. لرزش صداش، اشکاش، وحشتی که توی چشماش بود. سیما گفت قسم میخورم، حرکت میکرد، خودم دیدم. پدر با عصبانیت گفت سیما دیگه بسه، این شوخی‌ها خسته کننده شده، توهم زدی، برو استراحت کن. ناامیدی سنگین‌تر از ترس بود. سیما شکست خورده بود، بنابراین سکوت کرد. اما اون شب فاجعه عمیق‌تر شد. آرش بدتر از همیشه شد. بدنش داغ بود و مدام هذیان میگفت. مادر که دیگه طاقت نداشت تصمیم گرفت کنار پسرش بخوابه تا اضطرابش کمتر بشه. روی تخت کنار آرش دراز کشید. آرش رو در آغوش گرفت و هر دو خوابیدن. اما صبح با صدای جیغ مادر همه از خواب بیدار شدند. پدر به سمت اتاق دوید. مادر روی تخت نشسته بود و با دستان لرزان به بازوهاش اشاره می کرد. روی پوست سفیدش چندین جای کبود شکل گرفته بود. انگار کسی توی خواب با تمام قدرت بازوش رو فشار داده بود. مادر با صدایی که از ترس می لرزید گفت من خودم کردم. توی خواب کابوس دیدم و خودم رو زدم اما اینقدر زیاد نبود. این داستان هر شب تکرار می شد. آرش با تب از خواب می پرید، هذیان می گفت
اما صبح روز بعد انگار نه انگار که اتفاقی افتاده. دکترها هم میگفتن فقط اضطرابه و چیزی نیست. و مادر زمانی که کنار آرش میخوابید بدنش کبود میشد. سیما هر شب حرکت و جابجایی عروسک رو میدید. مادر تصمیم گرفت با آرش برای مدتی به خونه مادر خودش برن. چند روزی گذشت و حال هر دو خوب بود. پدر باید به سر کار میرفت، بنابراین سیما از صبح تا غروب توی خونه تنها بود. تنها با یک عروسک نفرین شده. سیما میدونست باید کاری انجام بده. نمیتونست منتظر بمونه، بنابراین با خودش عهد بست که امروز راز اون عروسک رو کشف کنه. به سمت اتاقش رفت. عروسک همچنان سر جای خودش بود. سیما خشمگین بود. عروسک رو از قفسه برداشت. روی میز تحریرش گذاشت و با دقت اونو بررسی کرد. پشت عروسک یه محفظه کوچیک با یه پیچ وجود داشت. یه پیچ گوشتی پیدا کرد و با دستانی لرزان پیچ رو باز کرد. بوی عجیبی بلند شد. بوی خاک مرطوب و چیزی شبیه تخم مرغ گندیده. وقتی محفظه کامل باز شد، اولین چیزی که دید چند تیکه کاغذ بود که توی پارچه پیچیده شده بود. روی اونها با جوهر سیاه و با خطوطی کج و موج نمادها و کلمات عجیبی نوشته شده بود. نام پدرش، مادرش و آرش هم لابلای کلمات عجیب دیده میشد. زیر کاغذها مقداری خاک سیاه بود. همون خاک که بوش فضا رو پر کرده بود. و در میان اون خاک چند تکه استخوان کوچک و شکننده بود. بوی تعفن اونقدر قوی بود که سیما به عقب خم شد و حالش بد شد. در همین لحظه پدر رسید. وقتی کاغذها رو دید متوجه طلسم شد. طلسم مرگ. از شدت عصبانیت سرخ شد. به سیما گفت دست به چیزی نزن. عروسک رو با تمام وسایلش برداشت و به سمت کوچه دوید. یه سطل بزرگ فلزی اونجا بود. کبریت رو از جیبش در آورد و عروسک رو داخل سطل انداخت. اولین کبریت رو زد. شعله‌ای کوچیک لرزید و خاموش شد. دومین کبریت و سومین. دستاش می لرزید اما سرانجام آتش گرفت. شعله‌ها با ولع به عروسک حمله می کردن و درست در همون لحظه وقتی آتش به صورت عروسک رسید اتفاقی عجیب افتاد. از میان شعله‌ها و دود سیاه صدایی بلند شد. نه جیغ یک انسان بلکه صدایی شبیه به ناله باد در یک روز سرد زمستانی. صدایی که از دل آتش می اومد پر از خشم و درد بود. عروسک در خودش می پیچید انگار که زنده است. سیما با ترس و لذتی عجیب به اون نگاه می کرد. در حالی که چهره عروسک ذوب می شد و لبخند مصنوعیش به یک جیغ بی صدا تبدیل می شد، سیما احساس کرد که یک وزنه از روی دوشش برداشته شده. چند روز بعد مادر و آرش برگشتن. آرش سر حال بود. تبش کاملا قطع شده بود. مثل یه بچه عادی و شاد میخندید و بازی میکرد. مادر دیگه جای کبودی رو بدنش نداشت. خونه دیگه اون حس سنگینی رو نداشت. نور خورشید دوباره گرم به نظر میرسید. همه چیز به حالت عادی برگشته بود. بنابراین زندگی دوباره جریان پیدا کرد. چند هفته گذشت. زندگی به آرامش کامل رسیده بود. یه شب سیما توی حموم بود. دوش می گرفت و بخار داغ آینه رو مه پوشونده بود. با حس خوبی از حموم بیرون اومد و حولش رو تنش کرد. برای اینکه صورتش رو خوش کنه به سمت آینه رفت و دستش رو برای پاک کردن مه بالا برد. در اون لحظه
در آینه مه گرفته سیما چیزی رو دید. انعکاس صورتش اما کمی متفاوت. لبخند روی صورتش لبخند خودش نبود. یک لبخند سرد، مصنوعی و بیروح. دقیقاً مثل لبخند عروسک. و چشماش برای 1 ثانیه، فقط 1 ثانیه، مثل 2 گوی شیشه‌ای بیجان شد. انگار سیما شر رو نابود نکرده بود. فقط بهش خونه جدید داده بود. به نظرتون بعد از سوختن عروسک چه اتفاقاتی برای موجودات شرور داخلش افتاد؟ اگه دوست داشتی ویدیو رو لایک کن. داستان بعدی داستانی واقعی و بسیار ترسناک از دانشگاهیه که قبلا محل اعدام زندانی ها بوده. کانال رو سابسکرایب کن و زنگوله رو بزن تا از داستان‌های پر از هیجان بعدی جا نمونی.